بیاین همینجا وایسیم تا اتوبوس برسه بابا. آقا جان کف پام تاول زده. چرا؟ هیچ وقت تو مخیلم نمیگنجید که برای یه بسته ماکارونی مغازه 4 تا خیابان زیر پا بذاریم، اونم با چند برابر قیمت روزای قبل. خسرو 2 دستی ماکارونی رو بچست یه وقت از دستت قاب نزنن ببرن پسر. 19,000 تومن پولشو دادم. آقا جان با این وضع گرانی داریم به خرید نخی ماکارونی نزدیک میشیم. میریم مغازه میگیم 2 نخ ماکارونی بده لایت باشه. میگم از صدق سری رئیس جمهور 6 کلاسه قیمت هر روز یه جوری بالا پایین میشه که قیمت‌های ماه پیش نوستالژی حساب میشن. ماکرونی 19,000 تومان آخه. یادت آقا جان وقتی گوش گران شد سرآشپز مالکش‌های صدای سیما آشپزی با ماکارونی و سویا آموزش میدادن، اما حالا که ماکارونی و نون گران شده فکر کنم باید شعر پروانه آموزش بدن. بابا جان فانتزیامون از خرید خونه و ماشین رسیده به گرفتن 5 تا نون و یه بسته ماکارونی. الهی زیر گل بری عظما. وای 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 آقا سفتر کی جان قربان بدبخت شدیم و رفت. چی شد؟ ماکارونی از دست خسرو افتاد؟ ای پسره سر به هوا. نه بابا ماکرونی چیه؟ صاحب کنه تو علی خانم داره مستقیم میاد اینجا. حواست کجاست آخه؟ ای بخشکیشان این اینجا چی کار میکنه آخه؟ همیشه همین جوریه. کافیه بنا بذاری یکی رو نبینی باهاش روبرو نشی. تو یک کوچه خلوت تو کلکته هندوستان داری بستنی میخوری یهو از روبرو در میاد. خسرو ماکارونی رو سرش کن نبینه پسر یه وقت فکر کنه وضعمون خوب شده. بابا ماکارونی خریدیم، ویلا تو پاسی هیلز نخریدیم که آقا جان. به به آقا صفدر مستاجر فراری ما، پارسال دوست امسال آشنا پیکنیک تشریف داشتی؟ پیکنیک؟ عالی خانم ما تو این دنیا فانوس هم نداریم. تو خونه طاووس دارین؟ سر و بعض جیبتون خوب شده ها. به به ماکارونی هم که خریدین غذای لاکشری میخواید بخورین؟ خسرو الهی به زمین گرم بشینیم اون مخفی کاری. آقا جان به گمانم عینکش لیزر داره و الا به عقل جنم نمیریزی که تو زمین چیزه. چی دارین پچ پچ میکنی با خودتون؟ هیچی با خدا، ذکر خیر شما بود. داداشت تو کما بود؟ مگه داداش هم داری تو؟ اگه باز کسی رو آوردین تو اتاق باید اجاره رو ببریم بالا. عالی خانوم خسرو اصلا داداش نداره، اداره کردن همین یکی هم از سر من زیاده. خیلی ممنون آقا جان که این همه هوای من داری. آقا صفدر 3 ماهه که اجاره خونه عقب افتاده، حالا دیگه چه بهونه‌ای میخوای سرهم بکنی؟ عالی خانوم شما که میدونین دستم تنگه، الان حساب بانکیم از بس خالیه تارنکبوت بسته. خسرو در کاپوتو بسته؟ ماشینم دارید؟ به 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 مسافر کشی هم میکنی پس؟ ای خدا بدبخت شدم رفت. ماشین؟ آخه ماشتی خانم اگه ماشین داشتیم میشه بگی پس این خسرو تو ایستگاه اتوبوس چی غلطی داره میکنه؟ آقا چرا همتون از من مایه میذارین؟ یه کمی هم از دیوار خودتون بالا برین. بالاخره جواب منو ندادی آره خانوما. صفدر خان پس این بچه داداشت حرفم میزنه. تا حالا فکر میکردم از این فیلم های سامته که باید موزیک مد زیرش بذارن. آلیا خانم منم همیشه بازنویس چسبیدن نگاش میکنم. ببین صفدر خان نگران نباش، داشتم باهاتون شوخی میکردم ننه. من هم از وضع مالی شما خبر دارم هم از وضع مالی تمام اهل محل که این عظمای ذلیل مرده خونشون رو تو شیشه کرده. آره خانوم یعنی که تا الان میگفتی وضعتون خوبه ماشینی نه منتفیه؟ نقشه کدوم کشور منحنیه؟ هیچ کدوم، اصلا نقشه اسکلت من منحنیه. فقط اگه میشه یکم اجاره رو عقب بنداز عالی خانوم تا دست و بالم باز شه. خوب نمیفهمم چی میگی، صداتون پایینه ولی هر وقت داشتی اجاره رو بده.
الانم همتون جمعی نهار بیاین خونه من، یه دم پختکی درست کردم بدم بخورین جون بگیرین ننه. بعدش هم بشینیم با هم بحث سیاسی بکنیم، ببینیم چی کار کنیم این عضوای ذلیل مرده رو زودتر چالش کنیم تا حال و روز مردم عوض بشه. آقا جان میگم این صاحبخانه ما چه انسان شریفیه. آره والا خدایا به همه مستاجرها یه دونه از این صابخونه با معرفت ما عنایت بفرما. الهی آمین. یکی چو خوب شنید. کی رفته تو تشت شنی؟ خسرو